گزارش رسانه ها به دنبال حمله روز یکشنبه به کنسولگری ایران در عراق که بحران جدید در رابطه ایران و عراق است، سفیر عراق در تهران به وزارت امور خارجه احضار شده و مسئول اداره وزارت خارجه ایران در این دیدار خواسته دولت عراق تدابیر امنیتی را در نگهبانی از مکانهای دیپلماتیک جمهوری اسلامی به کار گیرند و طرف عراقی هم گفته عراق به این مهم متعهد است. این در حالی است که این حمله به دنبال ترور ایهاب جواد در جلوی درب خانه‌اش که یک فعال سیاسی و منتقد ضد دولت و جمهوری اسلامی بود صورت گرفته است. مردم در نصیریه و خصوصا کربلا به خیابان‌ها آمدند و برخی راه‌ها را بستند. آنها در برابر کنسولگری ایران لاستیک و برخی خودروهای کنسولگری را به آتش کشیدند. همچنین دیوار بیرونی سفارت هم به آتش کشیده شده است. مشکل اصلی در روابط دو کشور اعمال نفوذ ایران در عراق است که بحران‌های کنونی را رقم زده است. در حالی که مذاکرات در وین همچنان ادامه دارد و ایران و آمریکا اعلام کردند که مشغول به نوشتن متن توافق هستند، وزارت خارجه فرانسه اعلام کرده است که برای احیای توافق هسته‌ای برجام اختلاف نظرهای عمده هنوز باقی مانده است. وزارت خارجه فرانسه درباره اختلاف‌های دو طرف جزئیاتی ارائه نکرده است. فرانسه همچنین از ایران خواسته است نسبت به تمدید قرارداد حفاظتی و بازرسی با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی ادامه دهد. قراردادی که هفته آینده به پایان می‌رسد. به نظر می‌رسد جمهوری اسلامی از این امر می‌خواهد برای چانه‌زنی با قدرت‌های عضو برجام استفاده کند. پیش از این طرف ایرانی از پیشرفت مذاکرات ابراز خرسندی کرده و حسن روحانی گفته بود که این کشور به اغلب خواسته‌های خود رسیده است. آمریکا نیز مذاکرات را دشوار و نیز رو به پیشرفت توصیف کرده بود. به گزارش CNN بحران درگیری اسرائیل و حماس افزایش یافته است. روز گذشته یک موشک به فرودگاه بن گوریون در تل آویو برخورد کرد و پس از این حادثه پروازهای این فرودگاه به یونان و قبرس منتقل شد. همچنین شبکه‌های اسرائیل خبر دادند که پس از آنکه گروه‌های مقاومت با ده‌ها موشک تل آویو را هدف قرار دادند، ساکنان تل آویو به پناهگاه‌ها هجوم برده و ظرفیت آنها تکمیل شده است. دو شهروند اسرائیلی نیز کشته شدند. همچنین رسانه‌های اسرائیلی گزارش دادند که سامانه گنبد آهنین به دلیل اختلال فنی در رهگیری موشک‌هایی که از نوار غزه شلیک شده بود ناکام ماند. در حملات اسرائیل به نوار غزه که شامل صدها پرواز بوده است، همچنین یک ساختمان بلند مرتبه مسکونی بمباران شد که اسرائیل مدعی شد که مقر حماس بوده است. در این میان تاکنون 35 نفر از جمله 10 کودک کشته شدند. در واکنش به این حوادث آنتونیو گوترش دبیر کل سازمان ملل با صدور بیانیه‌ای از طریق سخنگویش به وخامت یافتن درگیری‌های اسرائیل و فلسطین توجه نشان داد. گوترش در این بیانیه ضمن ابراز تأسف از تلفات سنگین انسانی در این درگیری‌ها با بستگان قربانیان ابراز همدردی کرد. وی افزود نیروهای امنیتی اسرائیل باید در حد امکان با حفظ خویشتنداری از سوء استفاده از نیروی نظامی پرهیز کنند. پرتاب بیش از حد موشک و راکت به مجموعه های مسکونی اسرائیلی غیر قابل قبول است و باید هر چه زودتر رفتارهایی که باعث شدت گرفتن وخامت اوضاع می شود توقف یابد. سازمان ملل در حال همکاری با جوانب زیربط است تا به آرامش هر چه زودتر اوضاع کمک کند. مردم فلسطین و پلیس اسرائیل در دهم ماه می در مسجد الاقصی به زد و خورد شدید پرداختند که بر اثر آن بیش از 300 نفر زخمی شدند. به دنبال آن نیروهای مسلح از نوار غزه صدها موشک به سمت اسرائیل شلیک کردند و نیروی هوایی اسرائیل در واکنش به حدود 130 هدف نظامی نیروهای مسلح در نوار غزه حمله کرد. مصطفی تاج‌زاده معاون سابق وزیر کشور ایران و از چهره‌های جناح اصلاح طلب جمهوری اسلامی در نامه‌ای به علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی خواستار تشکیل شورای بازنگری قانون اساسی به منظور اصلاح نقایص آن از جمله موضوع موقت کردن دوره زمامداری ولی فقیه شد. متن نامه وی بدین شرح است:
از جناب عالی می خواهم همان گونه که در انتخابات پیشین فرمودید حتی مخالفان شما به پای صندوق‌های رأی بیایند، این بار اعلام کنید حتی مخالفان روش شما در اداره کشور هم می توانند از حق کاندیداتوری خود استفاده کنند و نامزد شوند و هر نامزدی که انتخاب شود می تواند برنامه‌های خود را اجرا کند و همه باید به رأی آزاد مردم تمکین کنند. مطمئن باشید این اقدام برای کشور و ملت منشأ خیر و پیشرفت خواهد بود و رهبری را سربلند خواهد کرد. همچنین انتظار دارم همان گونه که رهبر فقید انقلاب پس از جنگ فرمود، تصمیم دارم در تمام زمینه‌ها وضع به صورتی درآید که همه طبق قانون اساسی حرکت کنیم، با صراحت اعلام کنید همه امور باید به قانون اساسی برگردد و همه موارد خلاف آن برچیده شود و تنها یک دولت برای اداره یک کشور و یک مجلس برای قانونگذاری وجود داشته باشد. به علاوه با تفسیرهای انسدادی و ضد دموکراتیک از قانون اساسی مرزبندی کنید. خواست پایانی من این است که با توجه به تجربیات 42 ساله و معلوم شدن نقایص قانون اساسی، دستور فرمایید شورای بازنگری قانون اساسی تشکیل شود و با بررسی‌های لازم اصولی از قانون اساسی را که منشأ اختلاف و اختلال در اداره صحیح کشور می شود و زمینه سوء استفاده قانون شکنان را فراهم می آورد اصلاح کند. در رأس همه همان گونه که در شورای بازنگری سال 68 توسط برخی پیشنهاد شد، موضوع موقت کردن دوره زمامداری ولی فقیه و انتخابی شدن آن است. پیشنهاد ادغام دو سمت رهبر و رئیس جمهوری در ساختار حکومتی نیز موضوع دیگری است که میتواند در شورای بازنگری مورد بررسی جامع قرار گیرد. مستحضرید که در دنیای معاصر به برکت انقلاب ارتباطات امکان اداره کشور بر اساس سلایق شخصی و بستن راه‌های مشارکت مردم روز به روز کمتر می‌شود و اراده مردم دیر یا زود حاکم خواهد شد. خوشا به حال ملتی که رهبرانش فرزند زمان خود باشند و با خواسته ها و مطالبات مردم همراهی کنند، علم اصلاح برگیرند و به جلب اعتماد و رضایت و مشارکت حد اکثری مردم همت گمارند. برای جناب عالی در این ماه رحمت و مغفرت آرزوی توفیق دارم. سید مصطفی تاجزاده، نامزد انتخابات ریاست جمهوری. محمد جواد ظریف روز یکشنبه در کمیسیون امنیت ملی مجلس حضور یافت تا برای نمایندگان توضیح دهد که چرا چنین اظهاراتی را حتی به صورت یک گفتگوی محرمانه بیان کرده و آیا قصد کاندیداتوری ریاست جمهوری دارد یا خیر. در این جلسه که به صورت غیر علنی برگزار شده است، محمد جواد ظریف به نمایندگان اعلام کرده که در انتخابات ریاست جمهوری شرکت نخواهد کرد و در همان حال در این خصوص که چرا این اظهارات را بیان کرده گفته است، این اظهارات در راستای پروژه تاریخ شفاهی بیان شده و هدف از انجام آن این بوده که وزرای بعدی بتوانند از تجربه های وزرای پیشین استفاده کنند و قرار بوده که بعد از کسب رضایت از مصاحبه شونده بخش هایی از آن پخش شود. ظریف همچنین به تشریح سوابق همکاری‌های نزدیک بیش از دو دهه‌ای خود با سردار سلیمانی پرداخته و با بیان حمایت‌های دو طرفه سردار سلیمانی از فعالیت‌های دیپلماتیک و همچنین دستگاه دیپلماسی از فعالیت‌های به گفته او ارزشمند سپاه و نیروی قدس، قدرت و اقتدار میدانی سپاه و سلیمانی را سرچشمه دستاوردهای ارزنده دیپلماتیک در منطقه دانست. ظریف در این جلسه اعضای کمیسیون امنیت ملی و سیاست خارجی را در جریان آخرین وضعیت مذاکرات وین در خصوص برجام قرار داد. همچنین وی تاکید داشت که با ایده دو قطبی کردن میدان و دیپلماسی موافق نیست و به هیچ عنوان این موضوع را دنبال نمی کند و معتقد است میدان و دیپلماسی در کنار هم می تواند منجر به تأمین دقیق منافع ملی شود. در همین راستا مجتبی ذوالنور رئیس کمیسیون امنیت ملی مجلس نیز در جلسه علنی صبح روز یکشنبه در نطق میان دستور خود با اشاره به اتفاقات به گفته او تلخی که در روزهای اخیر در کشور افتاده، هدف از انتشار فایل صوتی را منافع ملی و امنیت ملی دانسته
و این سخنان را که قرار نبوده فایل صوتی منتشر شود نادرست خوانده و گفته است مصاحبه کننده گفته قرار است نتیجه این گفتگوها در قالب یک برنامه حدود 4 ساعته به مردم منتقل شوند. او همچنین با اشاره به اینکه این فایل 2 نسخه است و یک نسخه در اختیار وزیر و نسخه دیگر در اختیار مرکز تحقیقات راهبردی ریاست جمهوری قرار دارد گفته است باید دید این فایل چگونه به بیرون داده شده است. وی همچنین با دفاع از ساخت سریال گاندو که مدعی است سرویس‌های جاسوسی اسرائیل به داخل نفوذ کرده است، اظهار داشته که دولت باید پاسخ دهد که چطور اسرائیل تا مجموعه دولت نفوذ کرده است. زنور همچنین اظهارات ظریف در خصوص اولویت داشتن میدان بر دیپلماسی را ناشی از کینه و عقده ظریف از قاسم سلیمانی دانسته و به سخنان ظریف که گفته بود محبوبیت سلیمانی بین مردم افزایش یافته و محبوبیت وی کاهش یافته است اشاره کرد. رئیس کمیسیون امنیت ملی مجلس در ادامه با دروغ خواندن اظهارات محمد جواد ظریف گفت روسیه و چین و آمریکا اظهارات ظریف را تکذیب کردند. به گفته ناظران بی سابقه است که در ایران مقام‌های رسمی در کشور اظهارات مقام‌های بلندپایه کشور را به استناد سخنان مقام‌های خارجی دیگر کشورها تکذیب کنند و دروغ بخوانند و سخنان مقام‌های کشورهایی مانند آمریکا را مستند بدانند و اظهارات وزیر جمهوری اسلامی را تکذیب کنند. اما به گفته تحلیلگران درباره ظریف حتی حاضر هستند با وجودی که مدام به آمریکا بد و بیراه می‌گویند و آن را دشمن خود می‌دانند، برای محکوم کردن ظریف باورهای خود را زیر پا بگذارند و از آمریکا در مقابل ظریف دفاع کنند. وی همچنین اظهار داشت اظهارات ظریف موجب شده که چین و روسیه پشت ایران را خالی کنند. به نظر می‌رسد هدف از تشکیل این جلسه کوبیدن ظریف و اطمینان یافتن از این بود که او در مقابل رئیسی در انتخابات شرکت نمی‌کند، زیرا او تنها کسی بود که می‌توانست وی را در صندوق‌های رأی شکست دهد که بالاخره او گفت که نمی‌آید و صدا و سیما هم این خبر را بارها مطرح کرد. اقدام اخیر شورای نگهبان در خصوص تعیین شرایط خاص برای کاندیداها که انتقادات زیادی را به دنبال داشته است و بسیاری با انتقاد از این اقدام شورای نگهبان خواستار آن شدند که اسم کاندیدای مورد نظر خود را هم اعلام کند، با حمایت مجلس شورای اسلامی هم مواجه شده است. اما در همان حال وزیر کشور اعلام کرده است که این قانون باید از طریق رئیس جمهوری ابلاغ شود و تفسیر حقوقی آن نیز توسط معاونت حقوقی رئیس جمهوری به وزارت کشور اعلام شود. رحمانی فضلی روز یکشنبه در حاشیه نشست ستاد انتخابات در نشست خبری اقدام جدید شورای نگهبان را در راستای تعیین مصادیق رجل سیاسی اعلام کرده و گفته است شورای نگهبان در راستای تعریف و تفسیر رجل سیاسی این شرایط را اعلام کرده است. رحمانی فضلی همچنین اعلام کرده است که ابلاغ شورای نگهبان توسط وزارت کشور و طی نامه‌ای به اطلاع رئیس جمهوری رسیده است. وی همچنین عنوان کرده است که شورای نگهبان از وزارت کشور خواسته مدارک مربوط به سن، مدرک تحصیلی و سوء پیشینه را حین ثبت نام از داوطلبان بگیرد. وزیر کشور در عین حال خاطرنشان کرده است که وزارت کشور در انتظار نتیجه بررسی حقوقی معاونت حقوقی رئیس جمهوری است. در کنار اظهارات وزیر کشور، مجلس هم از مصوبه شورای نگهبان حمایت کرده است. 203 نماینده مجلس انقلابی در بیانیه ای از مصوبه اخیر شورای نگهبان مبنی بر شرایط کاندیداتوری نامزدها در انتخابات ریاست جمهوری حمایت کرده و با اشاره به اینکه اصلاح نظام انتخاباتی یکی از دغدغه‌های جدی نمایندگان مجلس 11 بوده است، از شورای نگهبان به خاطر این اقدام تشکر کرده است. در این بیانیه تاکید شده که مجلس از اقدام شورای نگهبان برای اصلاح و ساماندهی ثبت نام و شفاف سازی معیارهای داوطلبی انتخابات ریاست جمهوری تشکر کرده است. این اظهارات در حالی عنوان می شود که ناصر قوامی رئیس کمیسیون قضایی حقوقی مجلس 6 با بیان این موضوع که مصوبه شورای نگهبان در خصوص شرایط نامزدهای انتخابات ریاست جمهوری برخلاف قانون اساسی است، از رئیس جمهوری خواسته این مصوبه را به وزارت کشور ابلاغ نکند.
قوامی این مصوبه شورای نگهبان را خلاف قانون اساسی دانسته و با بیان اینکه مرکز قانونگذاری مجلس شورای اسلامی است گفته است شورای نگهبان به جای حفاظت از قانون اساسی به سیستم قانونگذاری وارد شده. رئیس جمهوری باید جلوی این قضیه بایستد و این قانون را به وزارت کشور ابلاغ نکند و از وزارت کشور بخواهد این موضوع را از دستور خارج کند. برخی تحلیلگران تاکید دارند که مصوبه شورای نگهبان همان قانونی است که پیش از این در دی ماه توسط مجلس شورای اسلامی تصویب شده بود و شورای نگهبان جز تغییر برخی موارد جزئی تغییرات اساسی در مصوبه مجلس نداده است. به گفته ناظران تعیین شروطی که در حال حاضر هم توسط شورای نگهبان اعلام شده پیش از این هم اعلام شده بود و انتقادات زیادی را نیز به دنبال داشت. شاید مهمترین بدعتی که در این خصوص صورت گرفته این باشد که شورای نگهبان مصوبه مجلس را مستقیما به وزارت کشور ابلاغ کرده است و اگر نه همین بندها در دی ماه توسط مجلس انقلابی تصویب شده و از نظر قانونگذاری شورای نگهبان اقدام مستقلی انجام نداده است. علی خامنه ای رهبر جمهوری اسلامی روز سه‌شنبه در دیدار مجازی و تصویری با نماینده های تشکل های دانشجویی انتخابات 1400 برای ریاست جمهوری را مهمترین ابزار برای مشارکت مردم در عرصه حکمرانی دانست، ضمن اینکه مشارکت بالا را مهمترین عامل در انتخابات 28 خرداد 1400 دانست و تاکید کرد با انتخاب خوب و مطلوب باید کسی روی کار بیاید که مؤمن، انقلابی، با کفایت، مردمی، سرشار از امید، معتقد به جوانان و توانمندی های داخلی و عدالت خواه و ضد فساد باشد. علی خامنه ای با اشاره به اظهارات کسانی که از مفهوم تحول در ادبیات کشورهای غربی مخالف ایران صحبت می کنند و با اشاره به سخنان کسانی که در داخل به غرب گرایش دارند اظهار داشت این اظهارات برخلاف مقصود و منطق جمهوری اسلامی است و افزود منظور این افراد از تحول، تحول در اصل و مبانی انقلاب است. وی افزود این روی کرده به تحول در واقع نفی انقلاب و برگشت به عقب و ارتجاع محسوب می شود. خامنه ای برای تحقق اهداف انقلاب سیاست گذاری و رفع مشکلات موجود را مورد تاکید قرار داد و با بیان اینکه پیشرفت علمی، خودکفایی اقتصادی، اقتدار در سیاست خارجی جزء سیاست های خرد هستند، سیاست های اصلی جمهوری اسلامی را اسلامی شدن دانشگاه ها و نیز سیاست تبدیل صدا و سیما به یک دانشگاه عمومی دانست و با بیان این موضوع که حرکت به سمت آرمان ها مهمترین مسئله انقلاب بود، موضوع اسلامی شدن دانشگاه ها را از جمله مواردی دانست که باید به سمت دانشگاه اسلامی تحول پیدا کند. وی در بخش دیگری از سخنانش به سخنان قبلی خود در خصوص ضرورت تشکیل دولت جوان انقلابی اشاره کرد و اظهار داشت منظور وی از دولت جوان و انقلابی دولتی نبوده که اعضای آن در رده سنی 30 تا 35 سال قرار داشته باشند. وی تاکید کرد تاکید بر دولت جوان و انقلابی به معنای نادیده گرفتن صاحبان تجربه و کارآزمودگان و دنیادیدگان نیست. خامنه ای ضمن تاکید بر اینکه دولتی باید روی کار بیاید که معتقد به توانمندی های داخلی و امیدوار باشد اظهار داشت فردی که معتقد است نمیتوان از لحاظ دفاعی، سیاسی، اقتصادی و تولیدی کاری در داخل انجام داد لایق حکمرانی بر مردم نیست. وی در بخش دیگری از سخنانش با بیان این موضوع که درباره انتخاب اشخاص هیچ دخالتی نمی کند اظهار داشت وی در دوره های گذشته به افرادی که قصد کاندیداتوری داشتند می گفته است که نه موافق است و نه نظری دارد. وی افزود در این دوره اعلام کرده است که همین را هم نمی گوید. این سخنان خامنه ای در خصوص بی‌نظر بودن وی در انتخابات در حالی از رسانه ملی اعلام می شود و تعداد کثیری از مردم هم آن را باور می کنند که همه می دانند علی خامنه ای نه تنها در کاندید شدن افراد بلکه حتی در انتصاب مدیران سطح دوم در شهر تهران و انتخاب وزرا نیز مداخله می کند و هیچ وزیری بدون جلب نظر مساعد وی قادر به حضور در کسوت معاونت نیست.
ضمن اینکه هنوز یک ماه از سخنان حسن خمینی در خصوص این موضوع که علی خامنه ای به وی اجازه شرکت در انتخابات ریاست جمهوری را نداده نگذشته است. وی پس از دیدار با خامنه ای اعلام کرد که رهبر به وی اعلام کرده که صلاح نیست در انتخابات شرکت کند. خمینی در همان حال بر این موضوع نیز تاکید کرد که از خامنه ای برای رسانه‌ای کردن عدم مجوز به وی برای شرکت در انتخابات مجوز گرفته است. به گزارش رویترز روز دوشنبه سخنگوی وزارت امور خارجه جمهوری اسلامی گفته که آمریکا برداشتن بیشتر تحریم‌هایی را که باید لغو کند را پذیرفته است، اما اختلاف نظر عمده در مورد دیگر تحریم‌ها دارند. در این میان نت پرایس سخنگوی وزارت خارجه آمریکا روز دوشنبه در کنفرانس خبری گفت با آنکه کماکان ارزیابی آمریکا از این مذاکرات این است که چالش‌های عمده‌ای وجود دارند، ولی به تازگی راب مالی سرپرست هیئت آمریکا برای چهارمین دور مذاکرات به وین بازگشت و ما انتظار داریم این مذاکرات چندین دور ادامه داشته باشد. پیشتر پس از شروع دور چهارم مذاکرات در وین، انریکه مورا معاون سیاست خارجی اتحادیه اروپا گفت با وجودی که به عنوان اداره کننده که این گفتگوهای غیر مستقیم میان ایران و آمریکا حس می کند باید سریع عمل شود، اما هیچ ضرب العجلی وجود ندارد. هرچند تفاهم فنی سه ماهه میان آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و ایران در مورد ادامه نظارت بازرسان بر فعالیت‌های ایران 21 ماه می به پایان می‌رسد. ایران خواستار برداشتن همه تحریم‌ها علیه جمهوری اسلامی است، اما آمریکا می‌گوید چنین چیزی امکان پذیر نیست. در این میان جان کربی سخنگوی پنتاگون اعلام کرد روز دوشنبه حدود 13 قایق تندروی سپاه پاسداران با زیر پا گذاشتن قوانین حفظ سلامت و امنیت در آب‌های بین‌المللی به شناورهای آمریکایی نزدیک شدند و پس از شلیک 30 تیر هشدار قایق‌های تندروی سپاه پاسداران مسیر را تغییر داده و ارتباط را قطع کردند و به حرکت خطرناک خود پایان دادند. وی گفت این حادثه در حال ورود این شناورها به تنگه هرمز انجام شد. در زمان گذر از تنگه که به نوعی گلوگاه در منطقه محسوب می شود، امکان مانور و حرکت پایین می آید. وی افزود این حادثه کوچکی نیست که چنین عملیات رفتاری خطرناک بدون امنیت و غیر حرفه‌ای آنجا روی داده است. مشخص نیست که این منازعات می تواند در مذاکرات وین تأثیر گذار باشد یا خیر. به گزارش رویترز، استروجن، رهبر حزب ملی اسکاتلند، پس از پیروزی حزبش در انتخابات پارلمانی، وعده برگزاری دومین همه پرسی استقلال در سالهای اخیر را داده است که این بحران جدیدی برای جانسون نخست وزیر انگلیس خواهد بود. خانم استروجن بلافاصله پس از اعلام پیروزی با تهدید لندن علیه هر گونه مانع تراشی در راه این همه پرسی گفته است آن را تا پیش از پایان 2023 برگزار خواهد کرد. وی گفت تنها کسانی که می توانند درباره اسکاتلند تصمیم بگیرند اسکاتلندی ها هستند و هیچ سیاستمداری از لندن نمی تواند و نباید بر سر راه قرار بگیرد. اگرچه حزب ملی اسکاتلند برای تثبیت اکثریت پارلمانی یک کرسی کمتر از حد نصاب لازم دارد، احتمالاً با حمایت حزب سبزهای اسکاتلند بتواند 27 کرسی از مجموعه 129 کرسی را به دست آورد که قدرت قانونی برگزاری همه پرسی استقلال را به وی می‌دهد. پارلمان اسکاتلند ناظر بر خدمات عمومی، آموزش و پرورش و کنترل مرزهای اسکاتلند با انگلستان است، اما در زمینه دفاع و مسائل سیاست خارجی هیچ قدرتی ندارد. بوریس جانسون، نخست وزیر بریتانیا، با دعوت رهبران اسکاتلند، ویلز و ایرلند شمالی به گفتگو عنوان کرده است: بریتانیا زمانی به بهترین شیوه خدمت رسانی می شود که ما با هم کار کنیم. برگزیت یکی از دلایل عمده پشتیبانی ساکنان اسکاتلند از استقلال است.